چیزایی که توی گوگل به هیچ عنوان نباید سرچ کنید. هالو گایز، حالتون چطوره؟ من رضا هستم و به یه ویدیو فکت سمی افتضاح حال به همزن در و داغون ترسناک خیلی خیلی خوش اومدید. توی این ویدیو قراره چیزایی رو با هم دیگه ببینیم، یعنی چیزایی رو من برای شما سرچ کنم توی گوگل که بقیه سرچ نمی‌کنن. یعنی اگر شما هم بخواید سرچ کنید قطعا حالتون بد میشه، رای بیمارستان میشید، خیلی وحشتناک، افتضاح. چیزایی که همین اول ویدیو دارم میگم سرچش نکن خواهر من، برادر من. اگر میخوای سرچ کنی اون کرم درونت نمیذاره که این کارو انجام ندی، دارم بهت میگم سرچ نکن، چون افتضاحه، واقعا حال به هم زنه، داغونه، مستهجنه. نکن، سرچ نکن، حالا دیگه خودت میدونی. قبل از اینکه بریم سراغ ادامه ویدیو، لایک ویدیو رو بزن، کانال منو سابسکرایب کن تا ویدیوهای جذاب بعدی من از دست ندی. بریم سراغ این سرچای مزخرف و حال به هم زن. بریم سراغ اولین سرچی که باید توی گوگل انجام بدیم، حالمون بچه پاره بشیم، مشتی حالمون به هم بخور و پوپ کنیم توی خودمون. اولین کلمه فورنیر اینفکشن، بریم ببینیم چه خبره. چه چیز افتضاحی، what the fuck. وای، اینو سرچ کنید تا یه هفته نمیتونی غذا بخوری. هولی شیت بچه، واقعا اینو سرچ نکنید، خدا ازت نگذره این که بینو با من داد. چقدر افتضاحه پسرها، بعد از دیدن این کلمه فورنیر اینفکشن توی گوگل کاملا مردونگیتون از دست میدید. چرا من دارم نگاه میکنم؟ مجبورم. بریم سراغ سرچ بعدی. میریم سراغ سرچ دوم. الان من حالم اصلا خوب نیست، ولی خب میخوام ادامه بدم، قطعا کم نمیارم تا حال شما رو هم بد نکنم، بی خیال نمیشم. میریم سرچ دوم، کلکولوس بریج. ببینی اونایی که مسواک نمیزنید، نخ دندون نمیکشید، دهنتون سرویسه، اینو برو سرچ کن، برو سرچ کن ببین چه کثافتی دهنتو میگیره اگه مسواک. اینو چیه این تو دهنش؟ انگار آهک جل گرفتن تو دهنش رو با آهک. اینو جدی دارم بهتون میگم، کسایی که مسواک نمیزنید، نخ دندون نمیکشید، به این مریضی کلکولوس بریج دوچار میشید و پاره میشید و دیگه هیچ غلطی با اون دهن نمیتونید بکنید. رسما باید دهنتون همونجوری گل بگیرید تا آخر عمرتون، دیگه حتی هیچکی نگاهتون هم نمیکنه. چه چیز افتضاحیه. بریم سرچ بعدی بابا. من باید قطعا یه آبغندی کنار خودم میآوردم تا اینجوری به فاک نرم. بریم کلمه بعدی، پرولپسد رکتام. برای من زیاد حال به همزن نیست، ولی میدونید چیه این؟ همون چیزه، همون چی بهش میگن؟ چیزی که میزنه بیرون از پشت، روده میزنه بیرون. توصیه نمی کنم، واقعا توصیه بهتون نمی کنم ببینید، چون واقعا حال خودم داره بد میشه. چرا گوگل اینا رو حذف نمی کنه از توی این؟ اصلا نبینید بچه، من عرق کردم واقعا، حالم بد شد. یه کلمه یا جمله وجود داره توی گوگل به اسم The Baby Tower in China. داستانش چیه بچه؟ اگر قراره که اینو سرچ کنید تو گوگل، میتونید این کار رو انجام بدید، هیچ مشکلی پیش نمیاد، تصاویر افتضاح و خطرناک و عجیب غریب و حال به هم زن دیگه هم نمیبینید. اما یه داستانی داره که باید تو بهتون بگم. در گذشته وقتی که والدین در واقع یک بچه چینی یا در واقع والدین فقیر چینی بچه‌ای رو به دنیا می آوردن که دختر بود، اون رو یا تو رودخونه مینداختن یا یه چاله‌ای رو حفر می‌کردن اون رو دفنش می‌کردن، یا اینکه اون رو می‌بردن به یه برجی به اسم بیبی تاور. که چه اتفاقی می‌افتاد؟ بچه رو می‌بردن توی اون برج، رها می‌کردن و توسط حیوانات وحشی اون بچه تیکه پاره و خورده میشد. خدا رو شکر، خدا رو شکر ما اون موقع توی چین نبودیم. اما با سرچ کلمه ایت گنگ لیدر چه اتفاقی میفته؟ شما یک سری عکس رو میبینی
که شبیه مبله، شبیه چراغ خوابه، شبیه کوسنه، شبیه بالشه. تو نگاه اول میگی خب این چه چیز عجیبی داره که مثلا من الان اینو سرچ کنم مثلا پوپ میکنم تو خودم، یا مثلا به قول عامیانه میرینیم تو خودمون. ولی خب این اتفاق زمانی برای شما میفته که من باید این حرفو بهتون بزنم. تمامی عکسایی که دارید با سرچ کلمه ادگین لدر توی گوگل میبینید همگی از پوست انسان ساخته شده. یعنی یک قاتل روانی بوده که کسایی رو که میکشته یا به قتل میرسونده با پوستشون کیف دستی درست میکرده یا کیف پول درست میکرده. و این چیز عجیبش و مزخرف و حال به همزن و دارک و ترسناکش اینجاست که توصیه میکنم برید حتما این کلمه رو توی گوگل سرچ کنید تا ببینید که چه آدمای روانی و درب و داغونی بودن اون موقع که این کارا رو میکردن. حتی الان هم فکر میکنم که هستن و هنوز صداش در نیومده. با سرچ کلمه همبرگر بیبی توی گوگل شما با یک عکس برگر خوشمزه یا عکس یه بچه‌ای که در حال برگر خوردنه مواجه میشید. اما لالوی اینا یه خورده که بچرخید با یه ویدئوی برمیخورید که بچه‌ای رو داخل ماکروفر گذاشتن زنده زنده و اون در حال پخته شدنه و صدای جیغ اون کودک رو دارید میشنوید توی اون ویدئو. خیلی ویدئو افتضاحه و یکی از ویدئوهای دارک وب بوده که به اشتباه یا به عمد هنوز توی گوگل وجود داره متاسفانه و گوگل هم هیچ اقدامی برای حذف این ویدئو نکرده. برای کسایی که میپرسید دارک وب چیه؟ دارک وب رو من بخوام براتون بچه ها معنیش کنم، همه اطلاعاتی که تا لحظه‌ای که من دارم با شما صحبت میکنم توی اینترنت وجود داره و همه ما به اون دسترسی داریم، 10% از فضای اینترنت و 90% از اون در یک فضای جداگونه به اسم محیط دارک وب وجود داره که اصلا بهتون توصیه نمیکنم وارد این محیط بشید، حتی آموزش هاشو هم نرید ببینید. اصلا محیط جالبی نیست، تصاویر وحشتناک، اتفاقات عجیب غریب و محیطیه که بلافاصله شما اگر سیف وارد این در واقع دارک وب نشید کامپیوتر شما یا با سیستمی که وارد دارک وب شدید هک خواهد شد و دهنتون سرویس میشه. پس به هیچ عنوان وارد این محیط نشید و این ویدیو رو هم توصیه میکنم که نبینید، چون من دیدم به خودم ریدم. ماث لاروا کلمه ای که اگر توی گوگل سرچ کنید با تصاویر بسیار کثیف، افتضاح و درب داغونی مواجه میشوید که داخل دهان اون اشخاص یک سری حشره یا لارو رو میبینید. حالا چه اتفاقی افتاده که اینجوری شده که واقعا من حالم داره بد میشه الان از روبرو دارم نگاه میکنم؟ آخه این چیه؟ چرا این اتفاق پیش میاد؟ در واقع اصل این بیماریست به اسم میوز. اون موز این میوزه، یعنی اینا رو با هم دیگه قاطی نکنید. بیماری میوز در مناطق گرمسیری ایجاد میشه که کافیه یه تیکه از دهن شما زخم بشه. چه اتفاقی میفته؟ اون زخم تبدیل به لارو های میشه به شکل هزاران حشره و هزاران هزار کرم که در اون ناحیه‌ای که زخم شده ایجاد میشه. من دیدم، شما نبینید چه کاریه؟ چرا میخواید برید الان اینا رو ببینید؟ چرا میخواید برید سرچ کنید؟ من الان حالم بده، میخوای بری ببینی؟ برو ببین پاره شو. دیگه نه غذا میتونی بخوری، نمیتونی مسواک بزنی، نمیتونی مسواک نزنی، نمیتونی با کسی حرف بزنی، نمیتونی با کسی حرف نزنی. فقط چیزی که بهتون میتونم بگم بچه‌ها، این تصاویر خیلی افتضاحه، عکسای خیلی مزخرف و چرت و حال به هم زنیه که خیلی بده واقعا. من حالم خیلی بده. ممنونم که تا پایان این ویدئوی مزخرف، حال به هم زن، ترسناک، افتضاح، به درد نخور همراه من بودین. دمتون گرم بچه‌ها. شدیداً اکیداً خواهشاً ازتون میخوام که اینا رو سرچ نکنید، فقط بابت آگاهی بود این ویدیو و اینکه یه کرمیا توی شما فعال کنم که برید اینا رو ببینید و حالتون به هم بخوره، یه خورده بیاد تو کامنت ها با هم دیگه صحبت کنید، چون همینجوری مثل این که نمیخواید کامنت بذارید. دمتون گرم، همراه هم هستید بچه‌ها، خیلی مخلصیم، داریم 200 میشیم، خیلی برای من اتفاق خوبیه، حمایت شما بوده. رود تو 1000 ساب، به زودی انشالله 1000 ساب رو بزنیم با هم دیگه. دمتون گرم که ویدیوها رو لایک میکنید و اینکه به من انرژی میدید که با قدرت بیشتر و انرژی بیشتری براتون ویدیو بسازم. طبق روال همیشه لایک یادتون نره،
کامنتو بکوب، سابو بکن، زنگولشم بزن که ویدئوهای جدید و درجه ای که خفن منو از دست ندی. تا ویدئوی بعدی، ادیوس.